تاجیکستان سیاست چین را عاید ترکستان شرقی دستگیری نمود. تاجیکستان شکار زنهای حجاب پوش ادامه دارد. غایب شوی محکوم شدگان پس از زهرآلود شوی در وقت انتقال از شهر خوجند. نمایندگان زیاد از 20 کشور جهان سیاست چین را نسبت مسلمانان ترکستان شرقی محکوم نمودند. سفیران کشورهای مذکور مکتوبی مطابق شده را به شورای سازمان ملل متحد عاید به حقوق انسان ارسال نمودند. دیپلمات‌ها از شورا در شهر ژنو که سنه 12 ایول جلسه 41 خود را جنبست می نماید، درخواست نمودند که مکتوبی مذکور را برای خطی سندهای رسمی داخل کنند. 22 دولت از چین دعوت نمودند تا معامله وحشیانه خود را نسبت مسلمانان شینجان قطع نماید، ابراز نمود جان فیشر، سردار Human Rights Watch در ژنو. بیانیه مشترک نه تنها برای اهالی شینجان بلکه برای تمام بشریت در جهان مهم می باشد. مکتوب مذکور از طرف نمایندگان دولت های به مانند استرالیا، آستریا، بلژیک، کانادا، دانیا، استونیا، فنلاندیا، فرانسه، آلمان، ایسلندیا، ایرلندیا، ژاپن، لاتویا، لیتوا، لوکسمبورگ، هلند، زلاندیا نو، نروژ، اسپانیا، شویتسیا، شویتسریا و بریتانیای کبیر به امضا رسیده است. جالب دقت است که در رویخط مراجعت دولت های امضا گذاشتگان نمایندگان کشورهای مسلمان نشین وجود ندارد. غیر از این کشورهای به مانند عمان، کویت، قطر، امارات متحده عرب، بحرین، پاکستان، سعودی عربی، سوریه و تاجیکستان تشبث روسیه را عاید سیاستران چین در ترکستان شرقی دستگیری نموده است. دستگیری کردند. اینچنین تشبث روسیه را برای دستگیری سیاست چین نمایندگان دولت های ونزوئلا، کره شمالی، بلاروس و نمایندگان اکثریت کشورهای آفریقا، کوبا، میانمار و فیلیپین برآمد نمودند. در جلسه 126 کمیته سازمان ملل متحد عاید حقوق انسان که در شهر ژنو دو هفته پیش برگزار گردیده بود، پرکرور جنرالی تاجیکستان برآمد کرده حاضرین را اعتماد کنانیده بود که در تاجیکستان تعقیب زنهای حجاب پوش وجود ندارد. همانا سنه 13 ایول در سامانه اجتماعی فیسبوک یکی از استفاده برندگان سامانه مذکور زیر نام سلمان خالقوف نوار ویدیویی از جای حادثه رید نوبتی علیه لباس اسلامی نشر نمود. در نوار مشاهده کرده می شود که کارمندان حکومت در کوچه زنها و دختران حجاب پوش را منع می کنند. مؤلف نوار ویدیویی به نزد اشتراکچیان رید آمده از آنها سوال میکند که از چی سبب و در کدام اساس آنها زنهای رومالدار را من میکنند. یکی از اشتراکچیان رید دغلانه پاسخ میدهد: نه خبره سطر چیکار دارید که ما چیکو میکنیم؟ ما وظیفه مون اجرا کرده است فرمان جناب عالی که سطر حجاب در تاجیکستان ممکن است. اینچنین استفاده برنده دیگری سامانه اجتماعی نیز زیر نام نسیم رحیم در صفحه خود صورت را از جای رید در کوچه نعمت قرابایف نشان نموده است. در شرح زیر نشر مذکور او نوشته است که دستگیر شوی یک گروه زنهای حجاب پوش در کوچه نعمت قرابایف شاهد گردیده است که در نتیجه دستگیر شدگان را به یکی از شعبه های وزارت کارهای داخلی ناحیه سینا انتقال نمودند. یاد رس میکنیم که کمی پیشتر پرکرور جنرالی تاجیکستان یوسف رحمان در رفتی برآمدش در شهر ژنو قید نموده بود که تمام خبرها در باره کارمندان حفظ حقوق که به طور مجبوری سطر و حجاب های زنان را کشیده میگیرند به اعتماد میباشد. نزدیکان محکوم شدگانی که سنه 7 ایول از شهر خوجند به دوشنبه انتقال کرده شدند در خصوص جای زیست نزدیکانشان معلومات پیدا کردن نمی توانند. در این خصوص رادیوی آزادی اطلاع می دهد. فرزند خود را با یاردم بی بی ساج رحیموا به خبرنگاران اطلاع داده است که پسرش سبحان قربانوف در کلونی شهر خوجند ادای جزا می نمود.
پسرم در آنجا نیست. در کالونیا به من خبر دادند که او با یک گروهی کالونی محکوم شدگان به شهر دوشنبه انتقال کرده شد. گفت مادری محکوم شده. من علکی به شهر خوجند، دوشنبه و باختر رفتم. با کارمندان زندان ها هم صحبت شدم. ولی در خصوص جای زیستی او و در چی حالت بودن پسرم معلومات پیدا کرده نتوانستم. نقل نمود بی بی ساج رحیموا. بی بی ساج رحیموا به مانند دیگر نزدیکان محکوم شدگان انتقال شده پس از زهرالو چوی و فوتیدن 14 محکوم شدگان با کافتوکاوی پسرش شروع نمود. نمیدونم آیا زنده باشد آیا میافته باشم. در رویخط فوتیدگان او قید نشده است. در خوجند به من گفتند که او را زنده و سالم به شهر دوشنبه انتقال نمودند. در زندان های پایتخت به من گفتند که معلومات درباره محکوم شدگانی از خوجند انتقال شده مخفی می باشد. کسی گفته نمی تواند که آیا او زنده است یا نه. رویخط محکوم شدگان وجود ندارد. نزدیکان محکوم شدگان نمی دانند کی در کدام زندان است. به ما رویخط را نشان می دادند و می گفتند که نزدیکانمون صحت و آسوده هستند. ما خاطر جمع شده به خانه هایمون بر می گشتیم. گفت مادری محکوم شده. در نزدی بازداشتگاهی موقتی رقم یک هر روز نزدیکان محکوم شدگانی که سنه 7 ایول انتقال شده بودند با مقصدی در خصوصی نزدیکان خیش معلومات پیدا نمودن جمع می شوند. این سری دولتی نیست. وقتی که محکوم شده را از یک مؤسسه به مؤسسه دیگر انتقال میکنند، مقامات های دخل دار باید نزدیکان محکوم شده را واقف نمایند. پس از مرگ 14 محکوم شده، نزدیکان دیگر محکوم شدگان میترسند که مصیبت مذکور دری آنها را نیز میکوبد. این ضربه وزنینی عذاب دهنده است که از نتیجه آن به خود آمدن مشکل میباشد. گفت حمایتگری حقوق عین الحال بابا نظرو و در همصحبت با خبرنگاران. مرا از سر پرستود کنند. یا ویرا آورده بعد کریتی گفته موندند.